اگر کسی سرفه های سرد و بلغمی داره، سرد مزاجه، سرفه های سرد داره، بلغمی مزاج هم هست، سرفه های سردش توأم با خلط اضافیه. حالا اینو میخواییم درمان کنیم. حالا اینجا مویز رو با آفتیمون بخور، مویز رو با آفتیمون با همدیگه بجا بخور، سرفه های سرد و بلغمیت خوب میشه.